همه احوال ماشینا را ماندگی از حساب اوچراتی وازی. این ماشین های بربر در گذرگاه فاتح آباد تاجیکستان و اویبگ برای گذشتن به سمت ازبکستان نوبت ایستادند. راننده ها شکایت دارند که 3-4 روز باز در راه بند ماندند و جانب ازبکستان به آنها اجازه نمیدهد که سری وقت گذرند. سلام علیکم، من امروز 6 نویبر سال 2022 اوچراتی گرانیسای فاتح آباد. راننده های ماشین های بربر گفتند در گذرگاه فاتح آباد تاجیکستان و اویبک ازبکستان تو بیش از 100 ماشین بربر در مانده است. این چی به نظامی است؟ روز سیوم است که در اینجا بند ماندیم. گذشتن نمی توانیم. نمی دانیم که کار نمی کند تاجیکستان یا ازبکستان. اما ما گذشتن نمی توانیم. ماشین های بارکش که سیمنت و میوه خشک و مساله ساختمانی دارند باید به ازبکستان، روسیه و کشورهای دیگر حرکت کنند. راننده ها می گویند در مرز با ازبکستان آنها 3 ماه باز همین مشکل را دارند و فقط برای گذشتن از گذرگاه چند روز نوبت می پایند. رانندگان ازبکستانی هم اینجا استادن. یک هفته است که در اینجا در ماندیم. گذرگاه ازبکستان اصلا کار نمی کند. خواهند کار میکنند، نخواهند نه. اینجا نه فقط رانندگان ازبکستانی بلکه قزاق ها، تاجیک ها، بلاروس ها در عذاب هستیم. حاجت خانه نیست، حمام نیست، آشخانه نیست. 5 روز می شود که اینجا خوابیم. لیکن در 5 روز فقط 10 یا 15 ماشین به ازبکستان وارد شده است. ما در عذاب منتظریم. راننده ها در بند ماندن ماشین ها کارمندان گمرک ازبکستان را عیبدار می کنند که سری وقت ماشین ها را تفتیش و اجازه عبور مرز را نمی دهند. آنها می گویند از این وضع مقامات دو کشور را آگاه کردند. اما در وزارت کارهای خارجی و خدمات گمرک ازبکستان به رجای آزادی گفتند از این مشکل خبر ندارند. یک مسئول خدمات گمرک ازبکستان گفت آنها این وضع را تفتیش خواهند کرد. میانی تاجیکستان و ازبکستان 16 گذرگاه مرزی عمل میکند. پس از سرد شدن روابط با قرقیزستان و بسته شدن سرحدی آن کشور، در حال حاضر ازبکستان برای شهروندان تاجیکستان و راننده های ماشین های بارکش یگانه راهی رسیدن به روسیه و دیگر کشورهای خارجی است.